سلام بر شما و شبتان بخیر. خوش آمدید به خبرهای ساعت 8 شب از تلویزیون بیگ. امروز دوشنبه 2 جدی 1398 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 23 دسامبر 2019 میلادی. و حال هم سرخط خبرها. خواست باشندگان جوزجان برای برقراری صلح در کشور. کشته و زخمی شدن چندین تن از افراد طالبان در ولایت لوگر. و در اخیر هم پرتاب موشک از سوی اسرائیل و بالای سوریه. سونیا آیدین هستم با مشروع خبرهای این ساعت. ریاست اقوام و قبایل ولایت جوزجان برنامه ای را برای برقراری صلح سرتاسری و تحکیم وحدت ملی بین باشندگان این ولایت در شهر شبرغان دایر نمودند. در این برنامه شمار زیادی از متنفذین قومی و باشندگان این ولایت شرکت کرده بودند. مسئولان برگزاری این برنامه هدف از دایر نمودن این برنامه را رساندن مزایای صلح و وحدت ملی برای تمام باشندگان این ولایت ابراز کردند. ریاست اقوام و قبایل ولایت جوزجان با متنفذین قومی این ولایت برنامه را تحت عنوان تحکیم وحدت ملی و برقراری صلح سرتاسری در بین اقوام با هم برادر این ولایت دایر کردند. رئیس ریاست امور سرحدات اقوام و قبایل این ولایت میگوید این ریاست متنفذین قومی و بزرگان قریه های این ولایت را در این ریاست جمع کرده است و در این برنامه در مورد تحکیم وحدت ملی و صلح سرتاسری در بین اقوام با هم برادر این ولایت بحث و تبادل نظر می کنند. مزایای صلح و ارزش صلح با اونا تشریح کنیم. کل علماء کرام و متنفذین اقوام و دست بودند که ما میریم در قرارجات خود تمام اهل قریه خود را به اتفاق و اتحاد و به صلح و آشتی دعوت میکنیم و مزایای صلح را با اونا تشریح و توضیح میکنیم. مسئولین ریاست اقوام قبایل این ولایت میخواهد تا از طریق متنفذین قومی برای باشنده های این ولایت مزایای صلح و وحدت را برسانند تا باشد مردم به قوم پرستی نبگویند. شیرشه لوټو پکا د قلم سر یاری وکړه وران وطن ودان کړه لنډی سره سیالي وکړه ی ادبی مومی و ادبی ارزوی ماستن که بجای تفنگ ما به دست مردم خود قلم بتیم، بجای که مکتب شویران کنیم، بجای مکتب برش بسازیم. شماری از باشنده های این ولایت که در این برنامه اشتراک کرده بودند میگویند آنها میخواهند تا آموخته هایشان را از همچو برنامه ها برای مردم در قریجات و روستاهای دور این ولایت برسانند. زیادی دارد در حدود 90% میتونه که کشور از این بحران نجات بده. بخاطر یک رئیس شورا فکر میکنم که 1000 خانه یا 500 خانه بیشتر از او توقع ناسو زکر استاب کنیم در بوده 10-15,000 نفوس تشکیل میده که او نمایندگی از امون مردم میکنه. وقتی در بین مردم چیزی که از این برنامه برداشت میکنه او را گفته شده بسیار مفید تمامش. این برنامه در حالی از سوی ریاست اقوام قبایل این ولایت در شهر شبرغان دایر گردید که گفتگوهای در مورد صلح افغانستان در بین آمریکا و گروه طالبان جریان دارد. مقام‌های محلی و باشندگان ولایت جوزجان ماین‌گذاری گروه طالبان در کنار جاده‌های عامل منفعه را به شدیدترین الفاظ تقبیح کردند. مقام‌های محلی و باشندگان این ولایت می‌گویند گروه طالبان توان رویارویی با نیروهای امنیتی را نداشته و از این رو با گذاشتن ماین در کنار جاده‌ها نیروهای امنیتی و افراد ملکی را مورد هدف قرار می‌دهند. در همین حال گفته می‌شود در تازه‌ترین انفجار ماین جاسازی شده از سوی طالبان در این ولایت 2 تن کشته شده و دست کم 4 تن دیگر زخم برداشتند.
مقام های محلی، وکلای شورای ولایتی و باشنده های ولایت جوزجان ماین‌گذاری گروه طالبان در کنار سرک ها را تقبیح کردند. مسئولان محلی در این ولایت می گویند گروه طالبان توان رویارویی با نیروهای امنیتی را نداشته و به منظور آسیب رساندن به آنها در سرک و پلچک ها که از آنها مردم عام نیز عبور می کنند ماین‌گذاری می کنند. ای خودش نمایندگری از این است که طفل معصوم و بیگناه قتل از او توسط انتحار و انفجار از دیدگاه شریعت اسلامی و از دیدگاه انسانیت کاملا جرم است و ما ای را با شدیدترین الفاظ تقبیه میکنیم و یک عمل ناشایسته و ناروا میدانیم. تشکر. بابر ایشچی رئیس شورای ولایتی این ولایت میگوید گروه طالبان با ماین‌گذاریشان در پروژه های عامل منفعه ثابت میسازند که آنها تنها دشمن نیروهای امنیتی نه بلکه دشمن همه مردم افغانستان میباشند. بین ما دست هم بتیم بالاخره به افغانستان یک صلح سرتاسری بیاریم، مردم اندگزی بیش به خاک خون نکشانیم، بالاخره خانوادهایی که تا حال ماتم دیدن تا حال که اونا واقعا عزیزان خود از دست دادن از این بیشتر که اونا را ما قربانی نتیم و اونا را جگر خون نسازیم. به گفته رئیس شورای ولایتی ولایت جوزجان در تازه ترین انفجار ماین کنار جاده در ولایت جوزجان دو تن از کارمندان بیگناه تصدی افغانگاز جان باخته و چهار تن دیگرشان زخمی شدند. ماین‌گذاری ها که اونجا افراد بیگناه و افرادی که میرن به عبادت، افرادی که میرن به اونجا به شوق علاقی که برن اما عبادت خود تکمیل بکنن که اونا ناگهانی به قربانی سیاست های دروغین مخالفین شوه، این قطعا قابل قبول به هیچ کس نیست. ای از بشریت، از انسانیت کاملا دور است. باشنده های این ولایت نیز ماین‌گذاری این گروه را در اماکن عامل منفعه و هدف قرار دادن افراد ملکی را یک امر نابخشودنی می خوانند. ماین چیزی است که نه دوست را می شناسد نه دشمن را می شناسد. ماین اکثرا بیگناه ها را مورد هدف قرار می دهد، اطفال، زنا و مردمان بیگناه، مردمانی که اصلا در مقابل یعنی مخالفین قرار ندارد. 90% مردم به وسیله اینمی انتحاری ها و انفجاری ها ماین ها مردم های بیگناه به اصطلاح معلول و معیوب میشن یا کشته میشن. هرگز اینا جواز ندارد، حتی کشتن نیروهای امنیتی کسانی که در مقابل نیروهای مخالف قرار دارد جواز ندارد و به ویژه مردمان بیگناه که به وسیله ماین ها کشته میشه اینا قطعا جواز نداره. ایره مخالفین بفهمه که اگر یک نفر ایره اینا بیگناه میکشن گویا که تمام بشریت را کشته. این گفته ها در حالی ابراز میشود که در چند ماه اخیر در ولایت جوزجان چندین ساختمان، پلچک و سرک عمومی از سوی گروه طالبان با ماین‌گذاری تخریب شده است. در اثر حملات هوایی و درگیری نیروهای امنیتی با طالبان در ولایت لوگر بر طالبان تلفات وارد شده است. قول اردوی عملیات خاص با پخش خبرنامه می گوید نیروهای امنیتی در ولسوالی محمد آقای این ولایت بالای طالبان ضربات هوایی را انجام دادند و در ولسوالی چرخ این ولایت نیروهای امنیتی با طالبان درگیر شدند که در نتیجه 13 تن از افراد طالبان کشته شده است. در اثر درگیری و ضربات قوه هوایی کشور در ولایت لوگر 13 تن از افراد طالبان کشته شدند. قول اردوی عملیات خاص با بخش خبرنامه می گوید نیروهای قوه هوایی ضربات هوایی را در مربوطات ولسوالی محمد آقای ولایت لوگر بالای طالبان را اندازی کردند که در اثر آن 7 تن از افراد طالبان کشته شدند. در این خبرنامه آمده است نیروهای امنیتی و دفاعی کشور یک عملیات را در مربوطات ولسوالی چرخ ولایت لوگر راه اندازی نمود که در نتیجه 6 تن از افراد طالبان کشته شده و چندین تن دیگرشان جراحت برداشتند. همچنان این خبرنامه می افزاید در اثر این عملیات نیروهای امنیتی 4 اراده موترسایکل و مقداری از سلاح و تجهیزات نظامی گروه طالبان نیز به دست نیروهای امنیتی آمده است. گروه طالبان تا اکنون در رابطه با کشته شدن افرادشان در ولایت لوگر چیزی به رسانه ها نگفته است.
در اثر حملات هوایی و درگیری نیروهای امنیتی با طالبان در ولایات هلمند و بادغیس 10 تن از افراد طالبان کشته شده است. وزارت دفاع ملی میگوید نیروهای هوایی در ولایت بادغیس بالای طالبان ضربات هوایی را انجام داده و نیروهای امنیتی در ولایت هلمند با این گروه درگیر شدند که در نتیجه آن 10 تن از افراد طالبان کشته شده و یک ذخیره‌گاه مهمات آنها تخریب گردیده است. 10 طالب مسلح در ولایت های بادغیس و هلمند کشته شده است. وزارت دفاع ملی با پخش خبرنامه گفته است نیروهای امنیتی و دفاعی افغان عملیات را در برابر گروه های مخالف مسلح دولت به منظور پاکسازی ولایت هلمند از وجود گروه های مخالف مسلح دولت را اندازی نموده و نیز حملات هوایی را بالای مخالفین مسلح دولت در ولایت بادغیس انجام دادند. عملیات متذکره نیروهای امنیتی و دفاعی افغان در ولسوالی گرمسیر ولایت هلمند انجامیده است که در نتیجه آن 8 تن از گروه طالبان کشته شده و 2 تن دیگر آنها توسط نیروهای امنیتی افغان بازداشت گردیده است. خبرنامه علاوه میکند در این عملیات نیروهای امنیتی افغان یک ذخیره‌گاه سلاح و مهمات گروه طالبان تخریب گردیده است. در خبرنامه همچنان آمده است نیروهای هوایی کشور حملات هوایی را نیز در ولسوالی بالا مرغاب ولایت بادغیس انجام دادند که در نتیجه حملات هوایی متذکره نیروهای هوایی کشور بالای گروه طالبان 2 تن از مخالفین مسلح دولت کشته شده و یک اراده موتر این گروه تخریب گردیده است. اما گروه طالبان تا اکنون در مورد کشته شدن افرادشان در رویدادهای ولایت‌های هلمند و بادغیس واکنش نشان ندادند. با خبرهای خارجی این ساعت از تلویزیون بیگ خوش آمدید. اسرائیل موشک‌هایی را از جنگنده‌هایش به سوی اهدافی در داخل سوریه شلیک کرده است. گفته می‌شود که پدافند هوایی سوریه فعال شده و یکی از موشک‌های اسرائیلی را در اطراف عقربه در نزدیکی دمشق منهدم کرد. با گزارش خبرگزاری آسوشیتد پرس ساکنان دمشق گفتند که صدای انفجارهایی در نزدیکی دمشق را شنیدند، اما اسرائیل هنوز انجام چنین حمله را تایید و یا رد نکرده است. با گزارش خبرگزاری آسوشیتد پرس ساکنان دمشق گفتند که صدای انفجارهایی در نزدیکی دمشق پایتخت را شنیدند. اسرائیل هنوز انجام چنین حمله ای را تایید نکرده است. سازمان دیدبان حقوق بشر سوریه که در بریتانیا قرار دارد گفت که این حمله موشکی مواضع نظامی ایران و سوریه در نزدیکی دمشق را هدف می گرفت. و گزارش آسوشیتد پرس همزمان با این حملات صدای هواپیماهای جنگی اسرائیل در آسمان لبنان شنیده می شد. دمشق قبلا گفته است که جنگنده های اسرائیل از آسمان لبنان و سوی این کشور شلیک کردند. اسرائیل می گوید در سالهای اخیر صدها حمله در سوریه علیه اهداف ایران و محموله های تسلیحاتی ایران برای شبه نظامیان حزب الله انجام داده است. ایران در سوریه نیروی نظامی دارد و از گروه حزب الله لبنان حمایت می کند. سوریه و لبنان هر دو همسایه اسرائیل هستند. سرگی لاوروف وزیر امور خارجه روسیه میگوید کشورش آماده است سیستم های جدید موشکی خود از جمله یکی از تسلیحات مافوق صوت روسیه را در پیمان جدید با امریکا برای محدود کردن زراد خانه های هسته‌ای دو طرف وارد کند. آقای لاوروف بر رسانه ها در روسیه گفته است این پیشنهاد در صورت قابل اجرا است که امریکا قصد داشته باشد پیمان جدید کاهش استراتژیک تسلیحات را بعد از تاریخ انقضای آن در سال 2021 تمدید کند. سرگی لاروف وزیر امور خارجه روسیه میگوید کشورش آماده است سیستم های جدید موشکی خود را از جمله یکی از تسلیحات مافوق صوت روسی را در پیمان جدید با امریکا برای محدود کردن انبار مهمات و سلاح‌های هسته‌ای دو طرف وارد کند. آقای لاروف میگوید این پیشنهاد در صورت قابل اجرا است که امریکا قصد داشته باشد پیمان جدید
جدید کاهش استراتژیک تسلیحات را بعد از تاریخ انقضای آن در سال 2021 تمدید کند. با گفته وزیر امور خارجه روسیه، موشک آوانگارد که یک موشک مافوق صوت با قابلیت حمل کلاهک استئی است، آقای لاروف میگوید روسیه آماده است در گام‌های بعدی درباره وارد سیستم موشک‌های استارت مارت با پیمان کاهش سلاح‌های استراتژیک گفتگو کند. مقام‌های نظامی روسیه گفتند که موشک آوانگارد می‌تواند با سرعت 20 و 7 برابر صوت پرواز کند و این سیستم را غیر قابل توقف توصیف کرده اند. این در حالی است که پیمان اتمی جدید در ماه فوریه سال 2011 میان آمریکا و روسیه با هدف ادامه کاهش تسلیحات رهبردی دو کشور اجرا شد. یک ایمیل درونی دولت آمریکا نشان می‌دهد که کاخ سفید 91 دقیقه بعد از تماس دونالد ترامپ با ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین کمک نظامی به این کشور را قطع کرده است. آقای ترامپ در آن تماس از رهبر اوکراین خواست درباره جو بایدن رقیب بالقوه او از حزب دموکرات تحقیق کند. در همین حال دموکرات ها می گویند این نشان می دهد که آقای ترامپ از قدرت خود برای تامین منافع سیاسیش استفاده کرده است. یک ایمیل درونی دولت آمریکا نشان می‌دهد که کاخ سفید 91 دقیقه بعد از تماس ماه جنوری دونالد ترامپ با ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین کمک نظامی به این کشور را مسدود کرد. آقای ترامپ در آن تماس از رهبر اوکراین خواست درباره جو بایدن رقیب بالقوه او از حزب دموکرات تحقیق کند. دموکرات ها می گویند این نشان می دهد که آقای ترامپ از قدرت خود برای تأمین منافع سیاسیش استفاده کرده است. آن تماس تلفنی از شواهد کلیدی در اتهام سوء استفاده از قدرت بود که آقای ترامپ هفته پیش بر اساس آن استهزا شد. تابستان گذشته یک افشاگر دولتی با شنیدن جزئیات آن مکالمه تلفنی نگرانی هایی را مطرح کرد که در نهایت به تحقیقات استهزا دامن زد. آقای ترامپ روز چهارشنبه پیش در مجلس نمایندگان که تحت کنترل دموکرات هاست استهزا شد، اما بعید است محاکمه سنا به برکناری او منجر شود. جمهوری خواهان که همحزبی های آقای ترامپ هستند در سنا اکثریت دارند. این ایمیل را مرکز تلاش برای صداقت دولت در پی دستور محکمه بر اساس قانون آزادی اطلاعات به دست آورده است. این ایمیل نشان می دهد که یک مقام ارشد کاخ سفید به نام مایک دافی 1.5 ساعت بعد از تماس رهبران آمریکا و اوکراین با مقام های بلندپایه دفاعی تماس گرفت و خواستار تعلیق کمک های نظامی به اوکراین شد. کاخ سفید متن ناکامل آن مکالمه میان رهبران دو کشور را بعد از ابراز نگرانی فرد افشاگر منتشر کرد. متن مکالمه نشان می‌دهد که آقای ترامپ به آقای زلنسکی می‌گوید خواهشی از شما دارم و مسئله تحقیق درباره جو بایدن و پسرش هانتر را مطرح می‌کند. آقای بایدن هم‌اکنون پیشتاز رقابت‌های درونی حزب دموکرات برای انتخابات 2020 است. هانتر بایدن چند سال پیش در حالی که پدرش معاون رئیس جمهور بود در هیئت مدیره یک شرکت انرژی در اوکراین عضویت داشت. این بود خبرهای خارجی این ساعت که تقدیمتان شد و حال توجه کنید به آب هوا از چند ولایت کشور و نرخ روز.
این بود خبرهای این ساعت که تقدیمتان شد. تا دیدار بعد شما را به خداوند یکتا می سپارم. وقتتان بخیر. سپاس از توجهتان.